همین سوال بتم حضرت نخوی داد این همین مستفید گمراه فاسق بد اخلاق کی میشناسه؟ در افیر اشکارا دشنому ҳақоратҳои فحش میکنه. اصلا از کوچه اخلاق و ادب گذشتگی نیست. خیلی بد اخلاق و بی تربیه است. این بدبخت باز خودش شیخ و مفتی میگیره و از دین و شریعت گپ میزنه. یک نمود گپ میزنه که گویا پسر عمک شیطان باشه. نخود در جایی که زنان و کودکان ترا میبینن دشنому ҳақоратҳои فحش گویی با همین سین و سولود. تو از الله نمیترسی؟ تو اصلا پیروی کدام دین هستی؟ با مسلمان ها که مانند نیستی. با سین و سولت نگاه کن، پیر شدی ولی گمراه و احمق شدی. متاسفانه یک دو جاهل احمق دیگر ایرا حضرت دملا گفته بردار میکنن. وای بر حالتون. فکر نمیکردم که از تاجیکای ما همین که احمق گمراه میبروید. عاقبت این ملت چی میشیده باشه؟ برادران و خواهرای عزیز، در افیر انخل گمروهان ندروی، سخناش گوش نکنی. این بدبخت جوانان را به نام دین گمراه میکنه. برحذر باشه از انخل گمروها.